کلید تمرین 15. 1. استاد شتابان به کلاس آمد. 2. شاگردان یک باره از جا بلند شدند. 3. سربازان یک باره به دشمن حمله کردند. 4. معلم فارسی ما فارسی را خوب حرف می‌زند. 5. به زودی میوه پاییزی به بازار خواهد آمد. 6. بچه‌ها شاد و خندان در پارک بازی می‌کردند. 7. ابرهای سیاه به تدریج ناپدید شدند. 8. او به سرعت لباس خود را پوشید و با عجله از خانه بیرون رفت. 9. دانش آموزان دوباره کار خود را شروع کردند. 10. ابوعلی سینا بیماران را به رایگان معالجه می‌کرد.